आज के फ़ारसी ज़बान के सबक में हम पढ़ेंगे फ़िल्म अदाकारा श्रीदेवी पर एक मज़मून का कुछ हिस्सा। ये मज़मून हमें BBC की फ़ारसी वेबसाइट से मिला था। सितारे बेनज़ीर। श्रीदेवी नज़दीक बसाल 50 श्रीदेवी नज़दीक 50 साल از 54 سال عمرش را وقف فعالیت‌های هنری کرد. هندوستان از معدود کشورهایی است که صنعت پویایی فیلم در چندین زبان دارد و این श्रीदेवी بود که توانسته بود مرزهای زبانی را شکسته جایگاه ابر ستاره را در همه آن زبانها از خود کند. جذابیت کار هنری श्रीदेवी در تنوع نقشه‌ها و زیبای اجرای آن نقشه‌ها بود. او در آغاز جوانی در سینما تلویگ و تامل نقشه‌های متفاوت پیچیده و بظاهر ساده اجرا کرد. از آن میان فیلم صدمه 1983 یکی از بهترین اجرای او پنداشته می شود. 50 یعنی 50 54 54 معدود یعنی چند، کشور ملک، کشورها ممالک، صنعت پویایی فیلم ترقی करती हुई फिल्म صنعت توانسته بود कर सकी مرزهای زبانی لسانی حدود شکسته توڑا توانسته بود مرزهای زبانی را شکسته لسانی حدود کو توڑ सकी. جایگاه مقام اسٹیٹس. ابر ستاره سپر اسٹار. نقش رول یا کردار. 1983 پنداشته می شود تصور کی جاتی ہے. اسے ایک بار پھر پڑھا ہوں. ستاره बेनज़ीर. श्रीदेवी नज़दीक 50 سال از 54 سال عمرش را وقف فعالیت‌های هنری کرد. هندوستان از معدود کشورهایی است که صنعت پویایی فیلم در چندین زبان دارد و این श्रीदेवी بود که توانسته بود مرزهای زبانی را شکسته جایگاه ابر ستاره را در همه آن زبانها از خود کند. جذابیت کار هنری श्रीदेवी در تنوع نقشه‌ها و زیبای اجرای آن نقشه‌ها بود. او در آغاز جوانی در سینما تلویگ و تامل نقشه‌های متفاوت پیچیده و بظاهر ساده اجرا کرد. از آن میان فیلم صدمه 1983 یکی از بهترین اجرای او پنداشته می شود. अब इसका उर्दू तर्जुमा पढ़ूँ. बेमिसाल अदाकारा. श्रीदेवी ने अपनी उम्र के 54 सालों में से 50 साल फनकाराना सरगर्मियों के लिए वक्फ कर दिए थे. हिंदुस्तान उन चंद ममालिक में से है जहां तरक्की करती हुई कसीर लिसानी फिल्म इंडस्ट्री है और श्रीदेवी ने लिसानी हुदूद तोड़कर सुपरस्टार का मकाम हासिल किया. श्रीदेवी के फ़न की कशिश का बास उनके मुतनव्वो किरदार और उनकी हुस्न अदायगी था. उन्होंने अपने इब्तदाई दौर में तेलुगु और तमिल सिनेमा में मुख्तलिफ पेचीदा और बज़ाहिर सादा किरदार अदा किए. इस दौरान 1983 की उनकी फिल्म सदमा उनकी अदाकारी का बेहतरीन नमूना तस्वुर की जाती है. सितारे बेनज़ीर. श्रीदेवी नज़दीक 50 साल از 54 سال عمرش را وقف فعالیت‌های هنری کرد. هندوستان از معدود کشورهایی است که صنعت پویایی فیلم در چندین زبان دارد و این श्रीदेवी بود که توانسته بود مرزهای زبانی را شکسته جایگاه ابر ستاره را در همه آن زبانها از خود کند. جذابیت کار هنری श्रीदेवी در تنوع نقشه‌ها و زیبای اجرای آن نقشه‌ها بود. او در آغاز جوانی در سینما تلویگ و تامل نقشه‌های متفاوت پیچیده و بظاهر ساده اجرا کرد. از میان
فیلم صدمه 1983 یکی از بهترین اجرای او پنداشته می شود.